من یه بند حرف می زدم و سرباز جوونی تموم حرفامو رو کاغذ می نوشت. حرفام که تموم شد نفس عمیقی کشیدم و با لبه آستین کتم اشکامو پاک کردم. مرد تموم مدت با اخم و با دقت به هم گوش می داد. بعد از تموم شدن صحبتام رو به سرباز کرد و گفت: نوشتی پسر، بذار لای پرونده. تو هم پاشو برو خونت، از هیچی هم نترس. این یارو حالا اینجاست. با زبون لبمو تر کردم و گفتم: جناب سروان، اگه بخوام ازش طلاق بگیرم باید چیکار کنم؟ مرد از روی صندلیش بلند شد و راه افتاد سمت در و گفت: اگه این چیزایی که میگی راست باشه حسابش با کرام الکاتبینه. نیازی نیست طلاق بگیری. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. کمرمو صاف کردم و جاروی توی دستم و زمین گذاشتم که گفت: بده به من، تو خسته شدی از صبح رو پایی. نگاهی به صورتش انداختم. با اینکه زیر چشمش گود افتاده بود و رنگ به رخ نداشت، ولی چشماش خوشحال بود. برعکس تمام این 8 روزی که احمد تو شفاخونه بستری بود. سر جارو رو توی حوض زد و روی فرش توی ایوون کشید. 8 روز از اون روز کذایی میگذره. خدا رحم کرد و احمد رو دوباره بهمون بخشید. صدای ترق و طروق دیگ و قابلمه‌های مادرم از آشپزخونه ته حیاط میاد. 8 روزه که تمام بدخلقی‌ها و بددهنیاشو تحمل میکنم و میذارم به حساب ناراحتیش واسه یه دونه پسرش. صدای خنده هما و زهرا از اتاق کوچیک کل خونه رو پر کرده. هرچی هما کمتر بهونه بهرامو میگیره، من بیشتر دلنگرانش میشم. 9 روزه که خبری ازش ندارم. توی این چند روز قد چند سال پیر شدم. نگرانی احمد و کبد آسیب دیدش یه طرف، نگرانی واسه توپ پر شریفه‌ای که واسه دستگیری رضا هر روز خدا سمت خونه آقام نشونه میرفت و اخم و تخمای مادرم یه طرف، اما بی خبری از بهرام یه طرف دیگه. لب حوض نشسته بودم و نگاهم پی ماهی قرمزای توی آب بود که فارغ از غم عالم و آدم رقص شادی میکردن. با صدای زنگ در حیاط مادرم در حالی که چادرش رو دور کمرش بسته بود دوید سمت در و داد زد: انیس، دست به جنبون، بچم رسید. اون آتیشو تاب بده تا کور نشده. هر زده زغال نیم سوز شده رو شروع به تابوندن کردم و همینجور میچرخوندم تا آتیشش گر بگیره. مادرم گره رو سریش رو از بالای سرش باز کرد و زیر گلوش بست. معصوم رخت نو تن کرده بود و ته سرمه‌ای تو چشماش کشیده بود. زغالای جون گرفته رو توی منقل اسفند ریختم و دویدم سمت در. آقام از پشت در غرغر میکرد و مادرم حاضر نبود بدون اسفند در رو واسه یه دونه پسرش باز کنه. دست باچه کنار در وایسادم و زبونه قفل رو عقب کشیدم. احمد یه پیراهن چارخونه‌ای کرم قهوه‌ای تنش بود و صورتش به زردی میزد. خجالت زده نگاش کردم. مجید زیر بغلش رو گرفته بود و کمکش میکرد راه بره. آبجی مریم با پشت دست محکم هلم داد و اومد تو حیاط و گفت: برید کنار، چقدر شلوغش کردید. حالا کل محل خبر میشن و کس و کار شریفه دوباره هوار میشن رو سرمون. بی توجه بهش دویدم سمت اتاق پذیرایی تا رخت خوابش رو آماده کنم. مجید همون جور که داشت کمک میکرد احمد توی رخت خوابش دراز بکشه رو کرد بهم و گفت: چقدر لوسش میکنید؟ نوک تیزی گیر کرده به پهلوش، چیزی نشده که. آبجی مریم چش خوره نثار مجید کرد و گفت: بشکنه دستش به حق علی. خدا باعث و بانیشو لعنت کنه. خوب میدونستم منظورش منم. کم طعنه و کنایه تو این مدت ازش نشنیده بودم. بی خیال ملحفه گلدار مادرم رو روی پای احمد کشیدم و از کنارش بلند شدم تا معصومه جامو پر کنه. مادرم آبگوشت مورد علاقه پسرش رو بار گذاشته بود و بوی خوشش لبخند رو لبای احمد آورد و گفت: اگه میدونستم تیزی بخورم اینقدر عزیز میشم، خیلی پیشتر از اینا خودم یه بلایی سر خودم می آوردم. مادرم رو ترش کرد و همون جور که نشسته بود سفره رو پهن کرد جلوش و گفت: لال شی بچه، این حرفا چیه میزنی؟ تا شب خونه شده بود محل عبور و مرور آدمایی که به ظاهر می اومدن عیادت مریض و در اصل تموم هم و غمشون با خبر شدن از چند و چون ماجرا بود. آخرای شب بود که خسته و کوفته قصد کردم راهی اتاقم شم.
صدای خنده های سرمست مادرم تمام اتاق مهمونخونه رو پر کرده بود. به قول خودش اونقدر دلتنگ پسرش بود که رخصت نداد یه امشب رو تو اتاقش کنار زن جوونش و دختراش سر کنه. همین که میخواستم برم با صدای احمد دستم روی دستگیره در اتاق خشکید و متعجب برگشتم سمتش که میگفت انیس بیا باهات حرف دارم. احمد توی رخت خوابش دراز کشیده بود و مادرم دونه انگور تو دهنش میذاشت. گفتم بله داداش. به بغل دستش اشاره کرد و گفت بیا بشین اینجا. بی حرف کنارش نشستم. نگاه محجوبی به مادرم انداخت و گفت مهین خانم قربون دستت، یه لیوان آب میاری، میخوام دواهامو بخورم. مادرم نگاهی به هم انداخت و گفت انیس بپر یه پارچه آب بیار. تا خواستم از جان بلند شم احمد دستمو گرفت و گفت نه مهین خانم، هوس کردم از دست شما آب بخورم. مادرم بهت زده نگاهش کرد و به حالت قهر از جاش بلند شد و گفت بگو هوس کردم ننمو بفرستم پی نخود سیاه. به زور خندمو کنترل کردم تا مادرم از اتاق بره و درو پشت سرش ببنده. با رفتن مادرم چشم دوختم به صورت لاغر و رنگ پریده احمد که چشم از پنجره اتاق بر نمی داشت تا مطمئن بشه مادرم رفته تو آشپزخونه. وقتی خیالش از رفتنش جمع شد خودشو تو رخت خواب بالا کشید و گفت چه خبر از بهرام انیس؟ نیومد حرفی بزنه؟ خجالت زده سر تکون دادم و گفتم هیچ خبری ازش ندارم احمد. زور زد تو چشمام و گفت انیس تو راستی میخواستی برگردی به اون مرتیکه؟ از شدت خجالت سرخ شده بودم. سرمو زیر انداختم و گفتم نه داداش. گفت پس دردت چی بود؟ چرا این کارا رو کردی؟ میخواستی منو ناقص کنی و خودتو بدبخت؟ مظلوم نگاش کردم. عصبی سر تکون داد و گفت من 3 ساله میدونستم هما دختر رضاست. یعنی شک کردم و بهرام مجبور شد بهم بگه. بعد از برگشتن این یارو با بهرام نقشه چیدم فراریتون بدم. ولی تو گند زدی به همه چی انیس. با صدایی که از بغض رگه شده بود لب زدم. خیال کردم اگه همه بفهمن هما دختر رضاست و ماجرای حروم شدن منتفی بشه راحت میتونم ازش طلاق بگیرم و برگردم به بهرام. گناه من چیه داداش؟ همیشه یه خدا 3 گرمه‌هاتو تو هم میکنی آدم جرئت نداره 2 کلوم حرف هات بزنه. من چه میدونستم تو پشتمی؟ خیال میکردم جز بهرام کسی رو ندارم. احمد سرشو زیر انداخته بود و به حرفام گوش میکرد که گفتم واسش دست نوشته گذاشتم تا بفهمه قصد ندارم برگردم به رضا. ازش خواستم بره و به ساواک لوش بده. احمد کفری دستی تو موهاش کشید و گفت تو چقدر ساده ای دختر. خیال کردی این میشرف همینجور دست رو دست گذاشته تا ما بریم لوش بدیم به ساواک؟ فکر میکنی ما 2 مرد گنده خودمون سرمون نمیشه که بریم سراغش؟ فردای همون روزی که سر و کلش پیدا شد با بهرام رفتیم سر وقت ساواک. ولی میدونی چی گفتن؟ گفتن اصلا همچین کسی تو پرونده دستگیریا و اعدامیای کودتا نبوده. بهت زده لب زدم. یعنی چی؟ یعنی رضا علیه شاه اعلامیه نداده؟ عصبی نفسشو بیرون داد و گفت عقلت کجاست دختر؟ داده، خوبم داده، ولی پشتش به اون بالاها گرم بوده. یعنی بابای اون زنی که بی آبرو کمک کرده اسمشو از تو همه پرونده ها در آوردن. از حرفای احمد ترس بدی افتاد به جونم و گفتم پس اون ماشین و اون آدما؟ ناراحت و کلافه سر تکون داد و گفت اینجور که پیداست همش نقشه همون یارو بوده. پدر دختره. بهرام میگفت چون دخترش از این بی‌غیرت آبستن بوده و آبروی خاندانش در خطر بوده حاضر بوده هر کاری کنه تا عقدشون کنه. از قرار معلوم اون تصادفم فقط واسه خاطر گول زدن ما آدمای ساده‌لوح بوده که دیگه دست از سرشون برداریم. اما به قول بهرام گفتنی من که حس میکنم اون زنی که یه جادوگر از همه چی خبر داشته. واسه خاطر همینم بوده که قبول نمیکرد مهدی تو رو عقد کنه، چون نمیخواست یه مشنوه حرومی دورش رو بگیره. خدا ازشون نگذره انیس. اشکامو به سختی پس زدم و بریده گفتم حالا باید چه خاکی تو سرم بریزم داداش. تموم امیدم به همین بود. یعنی بهرام واسه خاطر همین حرفا نیومد سر وقتم چون میدونست راهی نیست. زور زد تو چشمای خیسم و گفت بعید میدونم. اون مردتر از این حرفاست. حتما یه چیزی شده که نیومده. خودم فردا میرم سراغش.
لب ورچیده سرمو زیر انداختم که گفت انیس آبجی نمیخواد قصه بخوری. به قول ننه جون تو هر شری یه خیری هست. درسته این آبکش سوراخ شدم، ولی در عوض میتونم انتقاممو از کل خاندانش بگیرم. لبخند محوی روی لبم نقش بست. احمد شده بود یه آدم جدید، عین برادر واقعی، از همون برادرایی که غیرت و تعصبشون بوی مهر و محبت و حمایت میده، نه بوی ترس و چک و لگد. اون شب احمد بهم قول داد صبح اول وقت بریم خونه باغ سراغ بهرام. تا صبح پلک رو هم نذاشتم. هم قصه زندگی و آینده هما رو داشتم، هم دلتنگی بهرام. هوا هنوز روشن نشده بود که صدای پای کسی رو از تو حیاط شنیدم. با ترس دویدم پشت پنجره. احمد دلا داشت میرفت سمت در حیاط. هول زده دویدم سمتشو، پچ‌پچ‌وار صداش زدم. داداش، کله سحری کجا میری؟ انگشت اشاره‌شو جلو دهنش گرفت و گفت الان مادر بیدار میشه. میخوام برم سراغ بهرام. اگه دیرتر برم مادر و آقا نمیذارن. ترسیده دور و برمو نگاه کردم و گفتم منم میام، وگرنه مادر پوست از سرم میکنه. چشماشو که کلافه رو هم گذاشت پاتون کردم و چادرنگی معصومه رو از رو بند رختی کشیدم و سرم کردم. احمد به سختی پشت ماشین نشست. ناشتا بودم و از حول و نگرانی انگار یکی چنگ انداخته بود به دل و رودم. تا برسیم به خونه باغ 1000 بار حرفامو تو سرم ردیف کردم واسه لحظه دیدنش. ماشین که سر کوچه وایساد پر کشیدم سمت در آهنی که ته بنبست باریک پردار درخت بود. بدون فکر به این که ساعت چنده دستم رو زنگ در فشار دادم. 1 بار، 2 بار، 100 بار اون زنگ رو فشار دادم، ولی دریغ از یه صدای آشنا. از شدت ناامیدی گریم گرفته بود که احمد گفت کسی باز نکرد آبجی؟ غمزده سر تکون دادم و به دیوار تکیه دادم. احمد دستش روی جای زخمش فشار داده بود و از چین و چروکای صورتش میشد فهمید داره درد میکشه. زیر لب گفت یعنی کجا رفته این وقت روز؟ ناامید شونه هامو بالا انداختم و گفتم شاید بعد از رفتن ما اینجا نمیمونه. میشه بریم خونه فخرالزمان. دل تنگ و بیقراره زن عاشق خودخواه میشه. اونقدری خودخواه که رنگ و روی پریده و چشمای پردرد برادرشو نادیده بگیره واسه رسیدن به معشوق. احمد بی حرف پشت رول نشست و راه افتاد سمت خونه پدری بهرام. هم دلتنگ بودم هم دلخور. دلتنگ بودم واسه چشمای مهربونش و دلخور واسه این که خونه‌ای که در و دیوارش پر بود از خاطرات ما رو ول کرده بود به امون خدا. نگاهم که به در خوشاب و رنگ عمارت افتاد به امید دیدن بهرام لبخند زدم که احمد گفت بعید میدونم اینجا باشه انیس. نگاه ناامیدشو دوخته بود به در عمارت. گفتم چرا؟ جای دیگه این نداره که بره داداش. کلافه دستی به تحریش نامرتب روی صورتش کشید و گفت نمیدونم، ولی با شناختی که ازش دارم بعید میدونم اینجا اومده باشه. با این که حرفای احمد ته دلمو خالی کرده بود پر کشیدم سمت عمارت. ساعت نزدیکای 8 صبح بود و میدونستم اهالی عمارت این وقت روز بیدارن. به محض اینکه چند تا ضربه کوچیک به در زدم عمو فضلی آب پاش به دست در رو برون باز کرد و تا چشمش به صورتم افتاد اخماش وا شد و گفت خانم جان شمایید؟ آه خدا خیرتون بده. کجا بودی؟ دلمون پوسید به خدا. بعد از چاق سلامتی سرسری پاتون کردم سمت ساختمون. هنوز پامو روی پله‌های اول ایوون نذاشته بودم که در چوبی ساختمون به دست نورا باز شد. با دیدن نورا با سر و ریخت آشفته بند دلم پاره شد. تا چشمش به من افتاد اخماشو در هم کرد و پاتون کرد سمتم و گفت به به خانم معلم، یادی از ما فقیر فقرا کردی. چی شده؟ راه گم کردی؟ رفتی حاجی مکه؟ آره. گفتی گور بابای بهرامو هر کی دورو برشه، مهم بابای بچه‌مه که برگشته. خجالت زده سرمو زیر انداختم که عصبی قدم سمتم برداشت و چونمو تو دستش گرفت و سرمو بلند کرد و گفت چرا سرتو میندازی پایین؟ سرتو بگیر بالا، خوب نگاه کن ببین چی به سرمون آوردی. هان، خوب نگاه کن ببین چجوری به خاک سیاه نشوندی ما رو. قلبم تند میزد و حرفای نورا بغض شده بود تو گلوم. ترسیده لب زدم بهرام کجاست؟ نورا عین آتشفشان خاموشی که سالها منتظر یه اشاره است واسه فوران کردن، با شنیدن اسم بهرام نشست روی پله ها و شروع کرد به گریه کردن و جیغ زدن.
و گفت از من میپرسی؟ تویی که از من و خانم جداش کردی بردیشون سر شهر، باید بگی کجاست. تویی که تا خرت از پل گذشت دست بچه‌تو گرفتی و رفتی، باید خبر داشته باشی. کلمه به کلمه حرفای نورا عین حقیقت بود و عین نیشتری بود که توی زخمم فرو میرفت. وحشت زده روی پله ها نشستم که احمد اومد داخل و گفت چه خبره؟ چی شده نورا خانم؟ آقا بهرام کجاست؟ نورا با دیدن احمد اشکاشو پاک کرد و عصبی بهم اشاره کرد و گفت از خواهرت بپرس. 10 روز پیش بهرام اومد ازمون خداحافظی کرد. گفت یه مدت با انیس و هما میریم سفر. چه میدونستم چی شده؟ این فریبای خیر ندیدم خیال میکنه راز نگه داشتن هنره. هیچی نگفت که چیا دیده و شنیده تو خونه باغ. تا 5 روز پیش که از نیومدن بهرام نگران شد و اومد سر وقتم و تعریف کرد چیا دیده. فریبا میگه بهرام از همون لحظه‌ای که از خونه باغ رفتید بیرون دیگه بر نگشته. از ترس حرفای نورا عرق سردی نشست روی تیره کمرم. احمد کلافه چرخی دور خودش زد و گفت دیدی گفتم، میدونستم. به مولا علی که میدونستم. وحشت زده اشکامو پس زدم و رو به نورا کردم و گفتم فریبا کجاست؟ نورا از دستم عصبی بود و نگاهشو ازم دریغ میکرد. ملتمسانه چنگی به پیرهنش زدم و گفتم نورا، به مقدساتت قسم یه چیزی بگو. من یه دست نوشته گذاشتم پیش فریبا واسه بهرام. اگه بهش نداده باشه. نورا با چشمای نمناکش نگاهی بهم کرد و گفت تو ساختمونه، ولی حرفی از دست نوشته نزد. بدون اینکه جواب نورا رو بدم دویدم سمت ساختمون. با اینکه ته دلم مطمئن بودم نامه دست نوشتم به دست بهرام نرسیده، ولی خدا رو به هر چیزی که بلد بودم قسمش دادم که حسم غلط باشه. وسط سالن بزرگ وایسادم و با صدایی که از شدت ترس و بغض میلرزید داد زدم فریبا کجایی؟ طولی نکشید که فریبا دست باچه از ته راهرویی که به اتاق فخرالزمان منتهی میشد دوید سمتم و دست باچه گفت سلام خانم جون، کجایی شما؟ بازشو تو چنگ گرفتم و گفتم فریبا فقط بگو نامه‌ای که بهت دادم و دادی به آقا یا نه؟ لبای خشکشو تر کرد و سر انداخت پایین و گفت خانم جون به خدا ندیدمشون. یعنی آقا اصلا نیومد خونه از همون وقت. عصبی پامو روی زمین کوبیدم و با گریه داد زدم چرا ندادیش به نورا؟ هان کجاست پس؟ فریبا همونطور که دستاشو از ترس سوی هم تاب میداد گفت خانم جان به خدا فکر کردم راضی نیستید بدمش به کس دیگه ای. در مونده و کلافه همونجا نشستم روی زمین. سرم از هجوم فکر و خیالای بد داشت میترکید. فریبا در حالی که صورتش خیس اشک بود کنارم نشست و گفت خدا منو مرگ بده خانم جون. یعنی آقا به خاطر من رفتن؟ بی‌حوصله نگاش کردم و گفتم فریبا تو رو خدا برو نامه رو بیار. تا فریبا از جاش بلند شد سایه نورا رو از پشت سرم حس کردم. برگشتم سمتش. جوری با نفرت نگام میکرد که انگار به خونم تشنه بود و گفت با آغوره گرفتنت میخوای چی رو ثابت کنی انیس خانم؟ میخوای بگی بیگناهی و قد من دلنگرون بهرام؟ تو چی میفهمی من چی دارم میکشم؟ 8 روزه که خونه تموم دوست و آشناها سر زدم. من شاید نزاییده باشمش، ولی از یه مادر بیشتر زحمتشو کشیدم. نفسمو پرهرس بیرون دادم و گفتم نورا جان حق داری، ولی منم بیگناهم. منم یه مادرم. واسه خاطر بچم مجبور شدم این کارو بکنم. خیال کردم اگه دست نوشته بذارم واسهش میخونه و میفهمه دلیل کارم چیه. کف دستمو که بو نکرده بودم اینجوری میشه. 8 روزه کل شهر رو گشتی، چرا سر وقت من بدبخت نیومدی؟ هان؟ حق به جانب دست به کمر زد و گفت همون روزی که فهمیدم بهرام نیست اول از همه اومدم سر وقت تو. با همین فضلی بدبخت اومدم. هیچ کس جز آبجید خونه نبود. اونم گفت منتظر شوهرت وایسادی که واسط خونه بگیره و برگردی بهش. از حرص دروغ آبجی مریم دندونامو رو هم فشار دادم. آخه یه خواهر چقدر میتونه پست باشه؟ و گفتم نورا، رضا برادرمو با چاقو زده بود. حتما شفاخونه بودیم. رفتم درخواست طلاقم دادم. اصلا از اولم قصد نداشتم برگردم کنارش. فقط نخواستم بذارم انگ حرومی بودم بخوره به بچم. اون شرطی هم که گذاشته بودم فقط واسه وقت کشی بود. چون بهرام ازم خواسته بود وقت کشی کنم.
نورا که انگار با حرفام کمی آروم شده بود نفس عمیقی کشید و گفت خدا کنه به سرش نزده باشه و زبونم لال. لبشو به دندون گرفت و قطره اشکی از چشمای خاکستری رنگش چکید روی گونش و ادامه داد به خدا بعد آسمان دلم تاب نمیاره. به زور بغضم و قورت دادم و بغلش گرفتم و گفتم بهت قول میدم هیچی نشده. خودم پیداش میکنم نورا. من مطمئنم حالش خوبه. پیداش میکنیم. اینو مطمئن باش. اینو گفتم و با احمد راهی شدیم. نگاهی به دور و برم انداختم. تا چشم کار میکرد سفیدی برف بود و آبرای پیاده‌ای که سر در گریبان فرو برده و روی برفای پا نخورده ریز ریز قدم میزدن. 2 ماهی از شروع کلاسای دانشگاه میگذشت و من به زور خودم و سر پا نگه داشته بودم. فکر و خیال بهرام و جای خالیش و دلتنگی عمیقی که ته قلبم احساس میکردم همه با همه عذابم میداد. اگه به خاطر رویای معلم شدن و قولی که به بهرام داده بودم که روی پای خودم وایسم نبود هرگز نمیتونستم برم دانشگاه و حتما قید درس و دانشگاه رو میزدم. از دروازه دانشگاه ملی بیرون زدم و بی توجه به سرمای هوای آذرما و برفی که زمین رو پوشونده بود پیاده راهی خونه شدم. شال دست بافتی که نورا موقع حاملگیم واسم بافته بود رو محکم‌تر دور خودم پیچیدم و عطر چوب سوخته‌ای که بعد سالها هنوزم روی تار و پودش مونده بود رو توی ریه‌هام کشیدم. سرمای هوا و بوی چوب سوخته پرتم می‌کرد توی خاطرات کلبه جنگلی. کلبه‌ای که با تموم کوچیکیش تموم خاطرات خوش زندگیمو تو خودش نگه داشته بود. یاد صورت مهربون بهرام افتادم. یاد چشمای عاشقش. همون شبی که هما به دنیا اومد و بهرام پلاک زنجیر طرح مادر رو گردنم انداخت. با یادآوری کلبه جنگلی و خاطرات خوشمون انگار یه چراغ امید تو سرم روشن کرد. از فکر اینکه شاید بهرام اونجاست لبخند نشست رو لبام. با عجله و ذوق روی برفای گوشه خیابون راه میرفتم تا هر چه زودتر خودمو به خونه برسونم و فکری که به سرم زده رو به احمد بگم. با فکر پیدا کردن بهرام قلبم تندتر میزد. لبه های شالمو بالاتر کشیدم و سرمو تو یقه پالتون فرو کردم و قدممو محکمتر برداشتم. با صدای ترمز ماشینی کنار پامو حس خیسی برف آب شده روی پاچه های شلوارم وحشت زده برگشتم به عقب. احمد در حالی که پشت فرمون ماشین بهرام نشسته بود سرشو از پنجره بیرون آورد و گفت بیا بالا انیس. کفری قطره‌های آب گلالود روی شلوارمو با دست پس زدم و راه افتادم سمت ماشین و همون جور که روی صندلی کنار راننده میشستم غرغر کردم و گفتم این چه وضع رانندگی کردن احمد؟ سر تا پام گلی شد. چپ چپ نگام کرد و گفت تنهایی راه افتادی تو خیابون که چی؟ خانواده صابری الان عین مار زخم خورده میمونن. فقط چشمشون دنبال اینه یه جا گیرت بیارن. نمیگه اگه یکیشون تو کوچه پس کوچه ها گیرت بندازه چی میشه؟ هرسی نگاش کردم و گفتم احمد من دیگه اون انیس بی دست و پای چند سال پیش نیستم. من اونقدر زخم خوردم که دیگه خودم عفوی شدم. تو هم بی خود نگرانی. من از پس خودم برمیام. نفسشو با هرس بیرون داد و چشم ازم گرفت. با خنده ضربه‌ای به بازوش زدم و گفتم میگم داداش یه چیزی به سرم زده فقط خدا کنه درست باشه. یه تای ابروشو بالا داد و نگام کرد. ذوق زده کف دستامو به هم مالیدم و گفتم میگم نکنه بهرام رفته باشه خونه جنگلی. و ابروهاش شین داد و گفت این دیگه از کجا در اومد؟ خونه جنگلی کجاست دیگه؟ در حالی که سعی می‌کردم لبخندم رو کنترل کنم که مبادا رگ غیرت آقا قلمبه بشه واسش ماجرای کلبه جنگلی رو تعریف کردم. با سگرمه‌های در هم لب زد. یعنی میخوای بگی خانواده‌اش عقلشون قد نداده به اونجا؟ نورا میگه همه جا رو پیش گشته. با اینکه ذوقم کور شده بود خودم رو نباختم و گفتم نمیدونم ولی من حسم میگه بهرام اونجاست. احمد بی حوصله و کلافه ماشین رو روشن کرد و گفت همینم مونده تو این اوضاع قاراش میشه گیس و گیس کشی با خانواده صابری شال و کلا کنم برم شمال پی بهرام. احمد حق داشت خور بزنه. توی این 4 ماه اون تنها کسی بود که عین کوه پشتم وایساد تا کاری رو که دلم میخواست انجام بدم. شاید اگه احمد نبود هیچ وقت زورم به مادرم نمیرسید و نمیتونستم از پس سختی جدا شدن از رضا بر بیام. توی این 4 ماه 3 بار کارمون به دادگاه کشید. قانون واسه رضا 5 سال حبس بریده بود و مهدی بارها و بارها اومد دم خونه
واسه راضی کردن احمد به دادن رضایت و گرفتن غرامت. ولی مرغ احمد یه پا داشت. به قول معصوم این مرغ تکپای احمد تنها جای زندگی بود که داشت به ساز دل من و خوشبختی میرقصید. روزی که احمد واسه رضایت دادن طلاق منو شرط کرد، مادرم تو خونه محشر کبرا به پا کرد. با یادآوری حرفای تلخ و دردناک مادرم توی صندلی فرو رفتم و بغضم و قورت دادم. دیگه به حرفای تلخ و طعنه‌دار مادرم عادت کرده بودم. ولی اینکه به هما مثل یه موجود اضافه نگاه میکرد و انتظار داشت بعد از جاری شدن صیغه طلاق از خونه آقام بیرونش کنم، عذابم میداد. تمام این مدت یه ندای درونی تو سرم فریاد میزد که اگه طلاق گرفتی و بهرام نیومد چی؟ تک و تنها از پس زندگیت برمیای. من باید از پسش برمی اومدم، چون هما فقط منو داشت. تو همین افکار بودم که احمد گفت انیس حواست هست چی میگم؟ ما تو مبهوت نگاش کردم، در حالی که به خاطر بازتاب نور خورشید روی برف چشماشو تنگ کرده بود و رانندگی میکرد لب زد. میگم آخر هفته اگه دادگاه حکم طلاق داد میریم خونه جنگلی. با یادآوری جلسه آخر دادگاه مو به تنم سیخ شد و گفتم اگه حکم طلاق نداد چی؟ اخماشو در هم کرد و گفت باید بده، مجبوره، وگرنه باید 5 سال آب خنک بخوره. شک نکن شریفه راضیش میکنه. میگن از سر خوش کردن بچهش آسی شده. با یادآوری پسر بچه معلول رضا دلم گرفت. حرف و حدیث فامیل و اهل محل ناراحتم میکرد. دوست نداشتم معلولیت یه بچه معصومو بذارم پای چوب خدایی که اعتقاد داشتن صدا نداره. دل من طاقت نداشت چوب خدا واسه گرفتن انتقام روزای سخت زندگیم از شریفه و پسراش رو تن نحیف بچه بیگناه کرشمه فرود بیاد. گاهی حتی دلم به حال حاجی صابری هم میسوخت. اهل محل میگفتن اون تنها آدم بیگناه اون خونه است که داره جواب ظلم و ستمای همخوناش رو میده. وقتی میشنیدم زمینگیر شده و حتی واسه خاطر یه دست به آب رفتن محتاج دورآوریاشه، دلم واسش کباب میشد. از خم کوچه که گذشتیم چشمم که به ماشین نوی مجید افتاد، اخمامو در هم کردم و گفتم اینا باز اینجا چی میخوان داداش؟ احمد کلاف دستی به سیبیلاش کشید و گفت انیس سر جدت کوتاه بیای امروزه رو که اصلا حوصله غرغرای مادر رو ندارم. از صبح یه بند به اراجیف مهدی گوش دادم. مردک خیال میکنه همه این خودشن که همه چیزشو به پول میفروشه. با گرمه های در هم از ماشین پیاده شدم و کلیدو تو قفل در چرخوندم. خیلی وقت بود رابطم با مریم و شوهرش شکراب شده بود. درست از همون روزی که فهمیدم واسه خراب کردن زندگیم به دروغ به نورا گفته قصد دارم برگردم به رضا. درست از همون روز مریم واسه همیشه از چشمم افتاد. وقتی میدیدم از قبل کمکای بهرام به چه نون و نوایی رسیدن و این گربه بی چشم رو دائم سنگ رضا رو به سینه میزنن، نفرتم ازشون بیشتر میشد. پابرچین خودمو به در اتاق ته حیاط رسوندم. اتاقی که این مدت پناهگاه من و دخترم بود. صدای مریم میومد که میگفت آخه مادر من آخرش که چی؟ طلاق بگیره که چی بشه؟ اون یارو هم که ول کرده رفته. کی بهتر از بابای بچهش آخه؟ جدا بشه دخترشو میخواد چی کار کنه؟ والا از این رسم و رسوما تو فامیل ما نبود. چه معنی میده زن طلاق بگیره اصلا؟ هرسی خودمو به در آشپزخونه نزدیک کردم. مادرم میگفت میگی چی کار کنم؟ انگار احمد رو جادو کرده. هرچی میگم به خرجش نمیره که نمیره. وقتی احمد پشتش در میاد از من کاری بر نمیاد. مریم ادامه داد خب گیریم که جدا شد، بعدش چی؟ کی زن بیوه با یه بچه میگیره؟ نکنه میخواد بیاد اینجا بشه سربار آقام و سوهان روح تو؟ و مادرم گفت خودش که خیال میکنه بهرام میاد میگیرتش دوباره. مریم خنده عصبی کرد و ادامه داد اون اگه میخواستش که ول نمیکرد بره. من که شنیدم زن گرفته رفته خارجه. با اینکه میدونستم حرفای مریم باده هواست و فقط واسه خاطر خام کردن مادرم اینجوری میگه، اما ته دلم خالی شد. عصبی دندونامو رو هم فشار دادم و بدون اینکه حرکتی کنم و چیزی بگم برگشتم تو اتاق. دوست نداشتم با مریم رو در رو بشم. اون چند روز باقی مونده تا آخر هفته قد یه اون واسم کش اومد. مریم با اومدن و رفتنای بی موقع و حرفای صدمن غازش سوهان روحم میشد و حالمو خرابتر میکرد. دلم خوش بود به حکم طلاقی که احمد قولش داده بود. صبح روز پنجشنبه شلوار پارچه‌ای ساده‌ای پام کردم و پالتوی زخیمی روش کشیدم. صدای نماز خوندن آقام از اتاق بغلی می اومد.
مادرم خودشو به خواب زده بود و معصوم قرآن به دست توی چارچوب در اتاقش وایساده بود. احمد صورتشو تراشیده بود و لباس مرتبی تنش کرده بود. هما رو سپردم به معصوم و از زیر قرآن رد شدم و روی صندلی عقب ماشین جا گرفتم. آقام تسبیحش رو لای انگشتاش میچرخوند و زیر لب ذکر میگفت. احمد صورتش شاد و شنگول بود. من اما سرم پر بود از حرف و حدیثای بیخود. ترس از بیوه شدن و تنها موندن. درسته که دیگه اون انیس بی سواد و بی دست و پای سابق نبودم. ولی خب هنوزم ترس داشتم واسه رو پای خودم وایسادن. اونقدر تو سرم فکر و خیال بود که نفهمیدم کی پشت صندلیای سرد و خشک دادگاه روبروی قاضی نشستم و در جواب سوالای پی در پیش چی گفتم. فقط یادمه با صدای کوبیده شدن مهر تاییدش پای حکم طلاقم به خودم اومدم. کی میگه طلاق پایان زندگیه؟ کی میگه طلاق حکم مرگ یه زنه؟ گاهی طلاق میتونه شروع یه زندگی باشه. طلاق میتونه حکم مرگ زنی باشه که یه عمر به ساز دل این و اون رقصیده. طلاق میتونه تولد دوباره زنی از دل آبستن روزگار باشه. احمد سقلمه‌ای به پهلوم زد و زیر نگاه‌های چپ چپ شریفه سرشو نزدیک گوشم کرد و گفت: تیزی دندونای شریفه رو بیخ گلوت حس نمی‌کنی؟ لبخند بیجونی زدم و بی حواس زور زدم تو چشماش و گفتم: احمد، پس هما چی میشه؟ لبخندی که از رو لباش جمع شد و خط اخم وسط ابروهاش گونی گونی غم تلمبار می‌کرد ته دلم. آروم گفت: انیس، قول میدم اون هم درست میشه. فقط باید محکم باشی. فعلا قاضی حضانتشو داده به رضا. بیقرار چنگی به گوشه پیرهنش زدم و گفتم: داداش، من این طلاقو بی هما نمیخوام. هرسی چشماشو رو هم گذاشت و نفس عمیقی کشید و گفت: انیس، یه بار بی صلاح و مشورت من یه کاری کردی، بایدم پای عواقبش وایسی. اگه اون روز زبون به دهن میگرفتی و نمیگفتی هما دختر رضاست، الان هیچ کدوم ماها اینجا نبودیم. راست میگفت. حرفاش تلخ بود، اما این حقیقت بود. قطره اشکی که چکید روی گونم و با سرانگشت گرفتم و گفتم: الان چی میشه؟ نمیخوای بگی که باید دخترمو دو دستی تقدیم اون بی‌صفت کنم؟ لبخند تلخی زد و گفت: درسته من رضایت دادم، ولی مملکت قانون داره. رضا باید 2 ماه دیگه هم آب خنک بخوره. تا بیاد بیرون هما پیش خودت میمونه. بعد از اونم خدا بزرگه. بعید میدونم با وجود یه بچه ناقص یه بچه دیگه هم بخواد. غمزده پشت سر احمد از ساختمون دادگاه بیرون زدم و سوار ماشین شدم. سرمو به شیشه ماشین چسبونده بودم و نگاهم به آبرای پیاده‌ای بود که از پله‌های دادگاه بالا و پایین می‌شدن. مهدی دست شریفه رو گرفته بود و از پله‌ها پایین می‌آورد. تو ذهنم دنبال خاطرات عشق با آقا معلم گشتم. تصویر اون روزا اونقدر از ذهنم دور بود که انگار اصلاً هیچ وقت وجود نداشت. ملا کی قراره صیغه طلاق جاری کنه؟ با صدای آقام چشم از مهدی گرفتم. احمد همونجور که ماشین رو روشن می‌کرد لب زد: عصر آقا. آقام انگار چند سال شکسته تر شده بود. چیز کمی نبود توی اون محل طلاق گرفتن زنی با سن و سال من، با یه بچه، اونم با این حرف و حدیثا. اون زمانا طلاق تو خانواده ها مرسوم نبود. اونم خانواده هایی که هم محل ما بودن. میدونستم پشت آقام داره خم میشه زیر بار حرف مردم، ولی خم به ابروش نمیاره به خاطر حرفای احمد. میدونستم احمد دین و ایمون آقامه و تنها شانس اون روزای من حمایت اون بود. یا شاید بهتر باشه بگم حمایت احمد معجزه‌ای بود که از نگاه پرمهر خدا تو روزای سخت زندگی نشأت می‌گرفت. غم از دست دادن هما شادی طلاق از رضا رو به کامم تلخ کرده بود. اون روز احمد از کبابی سر کوچه چند سیخ کباب و نون تازه و چند پر ریحون گرفت واسه نهار و همگی دور هم سر سفره نشستیم. مادرم همچنان اوقات تلخی می‌کرد، اما احمد با شوخیای ناشیانش سعی داشت جبر و سبک کنه. تا عصر هر جور بود خودم رو سرگرم کردم و تا جایی که ممکن بود از مادرم فاصله گرفتم. بعد از نهار وقتی گوشه اتاقم دراز کشیده بودم تک ضربه‌ای به در خورد و احمد وارد شد. خیلی کم پیش می اومد احمد بیا تو اتاقم. نگاهی به دور و برش انداخت و گفت: میگم انیس، اگه موافقی خرت و پرتاتو جمع کن بعد از طلاقت بریم. یه تای ابرومو بالا دادم و گفتم: کجا؟ لبخند قشنگی زد و گفت: مگه نمیخواستی بری خونه جنگلی؟ میگم حالا که دیگه خیالمون راحت شده میتونیم بریم، این بچه‌ها رو هم میبریم. یه بادی به کلشون میخوره، واسهشون خوبه. سوق زده خندیدم و گفتم: باشه، چشم داداش. با لبخندم گل از گلش شکفت و گفت:
پس من میرم میگم معصومم ساک سفر ببنده. چشممو باز و بسته کردم تا احمد خاطر جمع بشه. 2 ساعت تا موعد مقرر وقت بود. ساک دستیم رو از بالای کمد بیرون کشیدم و هرچی رخت و لباس از خودم و هما بود رو توش ریختم. یه رو مونده بود به 6 عصر که در مقابل چشمای ناراحت آقام و غرغرای مادرم سوار ماشین شدیم و راه افتادیم. هما همون جور که سرش روی پاهام میذاشت نق زد و گفت مامان، زهرا میگه میخوایم بریم سفر، ولی من دوست دارم بابا هم باشه. 4 ماهی میشد که هما بهرام رو ندیده بود و هر روز بهونش رو میگرفت. سعی کردم نگرانیمو مخفی کنم و گفتم داریم میریم پیش بابا دیگه. هما ناامید نگاهش رو ازم گرفت. 4 ماه تموم با همین وعده وعیدای الکی سرش رو شیره مالیده بودم و حالا حق داشت حرفمو باور نکنه. سنگینی نگاه احمد رو از توی آینه حس میکردم. تا برسیم به محلی که شهربانی آدرسشو داده بود تموم پوست لبمو از استرس کندم. احمد ماشین رو خاموش کرد و بچه‌ها رو سپرد دست معصوم و گفت انیس بیا بریم دیگه، معطل چی هستی پس؟ هما رو بوسیدم و از ماشین پیاده شدم. یه ساختمون کوچیک بود که درش 4 تاق باز بود. احمد دستشو پشت کمرم گذاشت و هلم داد سمت در. نمیدونم هوای اون روز زیادی سرد شده بود یا من از دلهره جدایی از دخترم تن و بدنم یخ بسته بود. وقتی رضا رو توی اتاق دیدم دست و پاهم شروع کرد لرزیدن. مهدی کنارش وایساده بود و چپ چپ نگام میکرد. حالم خراب بود و حس میکردم هر آن ممکنه هرچی توی معده‌مه بالا بیارم. اون روز و اون لحظه اگه از ترس احمد نبود، شاید وقتی ملا ازم میپرسید که نظرم واسه طلاق قطعیه یا نه، پا پس میکشیدم و تن میدادم به اون زندگی نکبتبار کنار رضا و خانواده‌اش. اما حاضر نمیشدم دخترم رو از دست بدم. ولی با فشار دست احمد روی کمرم لبای خشکم رو حرکت دادم و گفتم بله حاج آقا، مطمئنم. وقتی ملا صیغه طلاقم رو جاری کرد، زیر نگاه تند و تیز رضا داشتم له می شدم. اما سعی می کردم به روی خودم نیارم. دلم نمیخواست رضا بفهمه که ترسیدم. وقتی شاهدایی که احمد به زور از در و همسایه جمع کرده بود طلاقنامه رو انگشت زدن، رضا کنارم وایساد و گفت نمیذارم دستش بهت برسه. آخرای شب بود و از نم هوا میشد فهمید به دریا نزدیک شدیم و چند ساعتی میشد که از تهران بیرون زده بودیم. معصوم و بچه‌ها خواب بودن و احمد با اخمای در هم سر زده بود به جاده. سرمو به صندلی راننده نزدیک کردم و گفتم داداش چقدر مونده تا برسیم؟ بدون اینکه نگام کنه لب زد چیزی نمونده، نزدیکیم. میدونستم حرف رضا و درگیری لحظه آخرشون که با پادرمیونی شاهدا و ملا عمیق نشد روی اعصابش خش انداخته. جفتمون میدونستیم اگه رضا بخواد میتونه با گرفتن هما زندگی رو به کام من و بهرام سحر کنه. سرعت ماشین که کمتر شد معصوم لای پلکشو باز کرد. قلبم شروع کرد تون زدن. راسته میگن عاشقی عقل آدمو از کار میندازه. من اون لحظه تموم وجودم پر بود از حس دلتنگی و عقلم قد نمیداد که احمد از کجا اونقدر خوب و دقیق آدرس خونه جنگلی رو بلده. از دور که چشمم به دودی که از دودکش کلبه بیرون میزد و نور چراغ نفتی کم سوش افتاد، لبام به لبخند کش اومد. به محض اینکه ماشین از حرکت وایساد، پر کشیدم سمت کلبه. هوا سرد بود. مه سنگینی همه جا رو پوشونده بود. انیس مراقب باش. صبر کن ما هم بیایم. بی توجه به صدای معصوم پا تند کردم سمت کلبه. راه نمی رفتم. نمی دویدم. پرواز می کردم. توی تاریکی تمام تلاشمو می کردم که زمین نخورم که صدایی گفت هی خانوم اینجا چی می خوای؟ وحشت زده برگشتم سمتش. پیرمردی چراغ به دست از پشت کلبه می اومد سمتم. بریده لب زدم عمو اومدم پی شوهرم. کی تو این کلبه است؟ پیرمرد فاصله‌اش رو با هم کمتر کرد و چراغش رو جلوی صورتم گرفت و گفت والا من اینجا تنهام خانم جان، کسی اینجا نیست. با لهجه غلیظ محلی حرف میزد و من دست و پا شکسته میفهمیدم چی میگه. بی توجه به حرفاش پا تند کردم سمت در چوبی کلبه و با مشت کوبیدم بهش و گفتم بهرام منم انیس، تو رو خدا در رو باز کن. پیرمرد یه بند حرف میزد و من بی توجه بهش داد میزدم بهرام جان در رو باز کن تو رو خدا، منم انیس. صورتم خیس اشک بود که احمد بغلم کرد. دلم پر میکشید واسه یه لحظه دیدنش. سرمو چسبوندم به سینه احمد و اشک ریختم. پیرمرد با احمد حرف میزد و میگفت والا من چند ساله تک و تنها اینجا زنده.
با صدای باز شدن کلون در پیرمرد حرفشو نصف نیمه رها کرد و متعجب برگشت سمت در کلبه. قامت بلندش که تو چارچوب در ظاهر شد تمام وجودم چش شد واسه دیدنش. صورت مهربونش و ریش پرپشتی پوشونده بود و زیر چشمای مهربونش قد یه بند انگشت گود رفته بود. بی توجه به نگاه‌های احمد و پیرمرد بهت زده بهش نزدیک شدم و خودمو تو آغوش گرمش رها کردم. صدای تپش قلبش که تو گوشم پیچید به حقیق افتادم. پیرهنش رو که از اشک چشمام خیس شده بود چنگ زدم و زور زدم تو سیاهی چشماش و گفتم خیلی بی‌معرفتی بهرام، خیلی. سرمو به سینه‌اش فشرد و گفت بی‌معرفت تویی انیس، تویی که میدونستی تموم زندگی من تو و همایید، ولی با این حال ازم دریغش کردی. عصبی مشتی به سینه‌اش زدم و گفتم من گرفتم، تو اصلا وایستادی ببینی چی شده، یا همین که دیدی همه چیزو به اون لنده هور گفتم ول کردی رفتی؟ اون بهرامی که من میشناختم این مدلی نبود، عین آب خوردن پا پس نمیکشید. یه بند داد میزدم و اشک میریختم. بهرام مچ دستامو تو چنگش گرفته بود و سعی داشت آرومم کنه. انگار تموم سختی‌ها و دلتنگی‌های این مدت عین یه زخم چرکی سر باز کرده بود. یقه پیرهنش رو چنگ زدم و با حرص تکونش دادم و گفتم نگفتی تو نباشی چی سر این دل ساب مرده میاد؟ نگفتی بری این دختره همه یک کس و کارش رو از دست میده؟ لبخند محزونی زد و با سرانگشتش صورت خیس از اشکمو پاک کرد و گفت مطمئن بودم از پسش بر میای. همونجا تو آستونه در کلبه رو زمین نشستم و گفتم همش خیال میکردم دیگه نمیبینمت بهرام، خیال میکردم ولم کردی رفتی. کنارم نشست و سرم لای دو دستش گرفت و گفت انیس جان، من اگه بخوامم نمیتونم ولت کنم، تو عین خون تو رگامی. به روح آقام قسم این 4 ماه واسم قد 40 سال کش اومد. دوری از تو و هما یه درد بود، فکر این که کنار اون یارو داری زندگی میکنی 1000 درد. بوسه‌ای به کف دستش زدم و گفتم تو هیچ وقت آدم عجولی نبودی بهرام. من اون روز واسط نامه گذاشتم و همه چی رو توضیح دادم، ولی تو رفتی و حتی پشت سرت هم نگاه نکردی. بهرام با اخمایی در هم نگاه میکرد. اشکامو پشت دست بست زدم و ادامه دادم. وقتی دیدم عالم و آدم به هما به چشم حرومی نگاه میکنن دلم طاقت نیورد. همه چیزو با آقام و مادرم گفتم تا هم هما رو از شر این حرفا راحت کنم، هم آقام بفهمه ما به هم حروم نیستیم. بهرام، من فقط خواستم انگ حرومی بودن و از پیشونی بچم پاک کنم و بعدش 2 تایی دستشو بگیریم و از اون شهر بریم. نمیدونم، شایدم اشتباه کردم، اما دیگه عقلم به جایی قد نمیداد. لبخند ناامیدی زد و گفت یعنی اگه هما دختر من بود میشد حروم، حالا که دختر اون مردک بی صفته شده حلال. انیس، تو کی میخوای دست برداری از این حرف و حدیثا؟ ببین حال و روز منو، شدم مجنون و آواره، مجبور شدم عشقمو، زنمو 2 دستی تقیم مردی کنم که مطمئن بودم لیاقتشو نداره. دخترمو، کسی که 5 سال تموم زحمتشو کشیدم، سپردم دست یه آدم غریبه که چی؟ که تهش مردم نگن دخترم حرومه. هرسی سرمو تکون دادم و گفتم تو نمیفهمی من چی کشیدم بهرام. وقتی مثل یه تیکه گوشت حروم با بچم رفتار میکردن، نمیتونستم دست رو دست بذارم و نگاه کنم. نفس عمیقی کشید. نگاهش پر از سرزنش بود. سرشو به در چوبی تکیه داد و گفت با احمد برنامه چیده بودیم فرار کنیم بیایم خونه جنگلی. حتی آدرس اینجا و مسیرش رو هم به احمد گفته بودم کجاست و چجوریه. انیس، میخواستم دست تو و هما رو بگیرم و بیارم اینجا. پوزخندی زدم و گفتم تا کی میموندیم تو این کلبه؟ فکر میکردی رضا دست از سرمون بر میداشت؟ نگاهش رو دوخت به احمد که واسه راحت بودن ما برگشته بود تو ماشین و گفت آره انیس، دست بر میداشت. خیال کردی رضا راستی خاطرخواد شده؟ اون کفتارو چه به عشق. اون تموم دردش خوشبختی من و تو بود. تموم دردش این بود که میدید تو کنار من موفق و خوشی. بعد از یه مدت دست بر می داشت چون نمیدونست هما. به اینجا که رسید بغض گلوشو گرفته بود و نمیتونست ادامه بده. زل زدم تو چشمای غم گرفتش و گفتم بهرام، به خدا خیال میکردم اگه لاپورتشو به ساواک بدیم از شرش خلاص میشیم. چشماشو رو هم فشار داد و
سر تأسف تکون داد. دلم کباب شد واسه سیاهی زیر چشماش و تن و بدن قویش که حالا حسابی آب رفته بود. بغض توی گلومو به زور قورت دادم و گفتم هما خیلی بهونتو میگرفت بهرام. چشماشو بیشتر روی هم فشار داد و صورتشو ازم دزدید. خودمو نباختم. مهربون لب زدم. نمیخوای ببینیش. بچم دلتنگ باباشه. جوری سرشو چرخون سمتم که صدای شکستن مهرهای گردنشو شنیدم. بهت زده نگام کرد. چشماش از ذوق برق میزد. انگار خدا بی هوا چراغ امید و ته نگاهش روشن کرده بود. بریده لب زد. باباش. لبخندی رو لبم نشوندم و گفتم آره باباش. مگه غیر از این توقع داشتی؟ از روزی که چشم باز کرده تو باباش بودی. رضا خرکیه. بدون معطلی از جاش بلند شد و پا تند کرد سمت ماشین. آسمون به زمین می اومد یا اگه دنیا به آخر می رسید از نظر من هما دختر بهرام بود. وقتی دخترم چشم باز کرد به عنوان پدر بهرام دید و شناخت. اولین باری که بابا گفت به بهرام گفت. مردی که عین کوه پشتم در اومد و نذاش آب تو دل دخترم تکون بخوره. صدای گریه های هما و ناز و نوازش بهرام سکوت شب رو میشکست. کنارشون وایسادم. هما ذوق زده صورت بهرام رو میبوسید و میگفت بابایی تو که نبودی من شبا گریه میکردم. با قطره اشک بهرام که روی گونه‌اش چکید بغضم سر باز کرد. بهرام همون جور که محکم تو بغل فشارش میداد آروم در گوشش گفت دیگه بابا برگشته دخترم. نبینم چشمای خوشگلت اشکی بشه. معصوم دستشو دور کمرم حلقه کرد و گفت خدا رو شکر انیس. خیلی واسط خوشحالم. بهرام همونطور که هما رو تو بغلش گرفته بود در حالی که سعی داشت چشمای خیسشو ازمون مخفی کنه خجالت زده خندید و گفت بفرمایی تو. ببخشید تو رو خدا معصومه خانم. این همه وقت اینجا معطل شدید. با کمک احمد وسایل رو بردیم داخل کلبه. پیرمرد که فهمیده بودم واسه بهرام کار میکنه در حالی که تو بغلش چند تکه هیزم بود کنار شومینه نشست و خجالت زده نگام کرد و گفت روم به دیوار خانم. بهرام خان خودشون سپردم به کسی نگم اینجا. قبل شما یه خانم دیگه هم اومده بودن. صدای خنده های بهرام و احمد و بچه ها از آشپزخونه کوچیک کلبه می اومد. سرمو به صورت پیرمرد نزدیک کردم و گفتم خانم؟ چه خانومی؟ پیرمرد دستپاچه خندید و گفت نمیدونم والا خانم جان. تقریبا 2-3 ماه پیش بود که اومدن. یه خانم جوون امروزی. آقا گفتن سر بدونمشون. اخمامو در هم کردم و تو ذهنم دنبال زن جوون امروزی گشتم که گفت خانم جان تو رو خدا با آقا نگید من چیزی گفتم و به خدا از دهنم پرید. با اینکه ذهنم حسابی درگیر شده بود لبخند زورکی زدم و گفتم خیال تخت عمو چیز مهمی نیست. آخرای شب بود که غذایی که بهرام و احمد ساعتها درگیرش بودن حاضر شد. با کمک معصوم سفره رو پهن کردیم که معصوم گفت میگم انیس کاش میشد تا قیومت همینجا بمونی. با لبخند نگاش کردم و گفتم حالا من اینو بگم 1000 تا دلیل پشتش هست. تو دیگه چرا معصوم؟ همونطور که لپاش گل انداخته بود گفت آخه احمد وقتی با بهرام خانه انگار یه آدم دیگه میشه. معصوم راست میگفت. نه فقط احمد که حتی خود منم کنار بهرام یه آدم دیگه میشدم. یه آدمی که انگار هیچ غم و غصه‌ای تو دلش نبوده و نیست. بعد از شام با کمک بهرام اتاق بزرگه رو آماده کردیم واسه احمد و خانواده‌اش. وقتی رخت خواب چادر شب پیش شده رو روی زمین انداختم احمد کنارم وایساد و گفت انیس. انگار واسه حرفی که میخواست بزنه دو دل بود. سرشو زیر انداخت و گفت من واسه خوشحالیت هر کاری ازم برمی اومد کردم. لبخند زدم و گفتم خدا خیرت بده داداش. اگه تو نبودی من الان کنج خونه شریفه نشسته بودم. خندید و گریه چادر شب و باز کرد و گفت خب دیگه برو بیرون بذار بخوابیم که دارم بیهوش میشم. قربون دستت. فتیله اون چراغم بکش پایین. با خنده از اتاقشون بیرون زدم. بهرام جلوی شومینه نشسته بود و هما سرش رو روی پاهای بهرام گذاشته بود. زل زدم به نیمرخ صورتش که با نور آتیش توی شومینه روشن شده بود که گفت بیا بشین انیس جان. قد یه عمر حرف نگفته دارم باهات. بدون اینکه چشم ازش بردارم روبروش نشستم. دستش لای موهای پرپشت هما بود و هما غرق خواب آرومی که
توی این مدت ازش ندیده بودم. آروم گفت: انیس، امشب اونقدری دلم آرومه که اگه خدا ملک الموتشو همین الان بفرسته سراغم گلایه‌ای ندارم. اخمامو در هم کردم و ضربه‌ای به کتفش زدم و گفتم: زبونتو گاز بگیر، این چه حرفیه؟ خندید و بوسه‌ای روی پیشونی هما زد. گفتم: بهرام، میشه یه سوالی ازت بپرسم؟ گفت: جانم، بپرس. گفتم: چرا بی هوا ول کردی اومدی اینجا؟ حتی اگه من تصمیمم برگشتم با رضا بود، چرا تلاشی واسه منصرف کردنم نکردی؟ چشمای مشکی و مهربونش رو دوخت به چشمام و گفت: انیس، من 5 سال تموم با این حس که تو از سر ناچاری کنارمی عذاب کشیدم. دلم نمیخواست هیچ وقت مجبورت کنم. چشقوره‌ای نثارش کردم و گفتم: بهرام، من چند بار دیگه باید بگم از ته دلم میخوامت که باورت بشه؟ هان، چند بار؟ چی کار کنم که باور کنی؟ خنده ای از ته دلی کرد که از ترس بیدار شدن بقیه دستم و جلوی دهنش گرفتم و گفتم: آروم بهرام، چه خبرته؟ همه رو بیدار کردی. در حالی که سعی داشت خندش رو کنترل کنه، سر زد تو چشام و گفت: لازم نیست چیزی بگی انیس خانم. همین که تموم ترساتو کنار گذاشتی و از اون لنده هور جدا شدی، یعنی خاطرمو خیلی میخوای. پشت چشمی واسش نازک کردم و گفتم: حالا زیادم به خودت نگیر همه چیزو. این احمد ما هم نخود تو دهنش خیس نمیخوره ها. کی بهت گفت طلاق گرفتیم؟ با خنده با شیطنت ابروهاشو بالا پایین کرد و گفت: چی خیال کردی خانم؟ فقط یه همچین خبری میتونست منو رو پا کنه، وگرنه آروم نمیگرفتم که. یه تای ابرومو بالا دادم و دستمو زیر چونم زدم و گفتم: پس حالا وقتشه که جبران مافات کنی و خیال منم راحت کنی. چینی به ابروهاش داد و چشماشو ریز کرد که گفتم: اون پیرمرده میگفت که چند ماه پیش یه زن جوون امروزی اومده دیدنت. خجالت زده از حس سعادت زنونه‌ای که چنگ انداخته بود رو افکارم، سرمو زیر انداختم تا چشم تو چشم باهاش نشم و ادامه دادم: میگفت ردش کردی رفته. خیلی ذهنم مشغول شده که کی قبل من عقلش قد داده تو اینجایی. وقتی جوابی در مقابل حرفام نگرفتم، سرمو بلند کردم و با نگاه میخ شده ی بهرام به صورتم روبرو شدم. در حالی که چشماشو دوخته بود به چشمام، لبشو به دندون گرفته بود که صدای خندش بلند نشه. هرسی مشتی به بازوش زدم که به حالت تسلیم دستاشو بالا برد و گفت: باشه، آروم باش. به خدا خندم از سر ذوقه. راستیاتش باورم نمیشه تو داری به زنی که اومده سر وقت من حسادت میکنی. این یه رویاست واسه من ناامیدی که اصلا امید نداشتم دوباره بتونم ببینمت. انگشت اشارمو جلوی صورتش گرفتم و اخمی کردم و گفتم: خیال نکن با این حرفا میتونی خامم کنی که جوابمو ندیا. خندید و دستمو گرفت و گفت: منیره بود. شک ندارم آدرس اینجا رو نورا بهش داده، چون خیال میکرد اون میتونه برم گردونه. با شنیدن اسم نورا کنار اسم منیره ته دلم خالی شد. گره ابروهامو محکم‌تر کردم و گفتم: آخه چرا نورا باید یه همچین کاری بکنه؟ چرا به من نگفت؟ لبخند با مزه‌ای زد و گفت: از این مادر شاعر بازی‌ها دیگه. به خیال خودش میخواسته منو به زندگی برگردونه. لب ورچیدم و با صدایی که از بغض گرفته بود نالیدم: پس چرا به من نگفت؟ یعنی فکر میکرد من نمیتونم تو رو به زندگی. نذاشت حرفمو ادامه بدم. دستمو گرفت و کشون سمت خودش و محکم بغلم کرد و گفت: انیس جان، اون روزا من اومدن منیره رو گذاشتم پای این که اون تنها راه چاره نورا بوده، چون خیال میکردم تو برگشتی به رضا. ولی حالا با این چیزایی که تو و احمد تعریف کردین میفهمم نورا ترسیده بوده و میخواسته با بند کردن منیره به من از دردسر نجاتم بده. بوق کرده گفتم: یعنی من دردسرم؟ خندید و بوسه‌ای به پیشونیم زد و گفت: به قول شاعر گفتنی در تویی درمان نیست هم. سرمو رو قفسه سینه‌اش جابجا کردم و عطر تنشو تو ریه‌هام حبس کردم. دلم میخواست دنیا همون لحظه به آخر برسه. همون لحظه‌ای که سر هما روی زانوی بهرام بود و من توی آغوش گرمش. همون لحظه‌ای که کنار آتیش کمجون شومینه نشسته بودم و طعم شیرین خوشبختی رو بعد از مدت‌ها مزه می‌کردم. اما دریغا که گرگ بیرحم زمونه
چشم دیدن خوشبختی ما رو نداشت و پشت بیشه‌زار آروم زندگی دندون تیز کرده بود واسه دریدن تن نحیف آرامش و خوشبختیمون. اون شب با وجود خستگی راه و تنش جدایی از رضا تا روشنایی هوا پلک رو هم نذاشتم و تا میتونستم نگاش کردم و عطر تنش رو بو کشیدم. گاهی با حرفاش بغض گلومو میگرفت و گاهی اونقدر میخندیدم که اشک چشمام جاری میشد. اون شب من کنار بهرام و هما توی اون کلبه چوبی وسط اون جنگل پرت و خلوت یه گوشه از بهشت خدا رو به چشم دیدم. هوا روشن شده بود که به اصرار بهرام پلک رو هم گذاشتم و خواب مهمون چشمام شد. بعد از ماها واسه اولین بار یه خواب عمیق و راحت رفتم. اونم بدون ترس از مادرم و آقام و داد و هوارای شریفه. نمیدونم چقدر خواب بودم ولی وقتی چشم باز کردم که نه اثری از بهرام بود نه هما. وحشت زده سر جام نشستم و نگاهی به دور و برم انداختم. کلبه خالی بود و صدای خنده بچه‌ها از تو جنگل می اومد. دویدم پشت پنجره. معصوم جفت دخترا رو گذاشته بود توی گاری چوبی و دور کلبه میچرخوند. دستم رو سینم فشار دادم و نفس عمیق کشیدم. ترس از دست دادن هما بزرگترین ترس زندگیم بود. با صدای پچ مردی از اتاق بزرگه برگشتم سمت صدا. گوش تیز کردم و شنیدم که میگفت داداش یارو دیروز تهدیدش کرد. مطمئنم نمیذاره یه آب خوش از گلوتون پایین بره. ببین منو. سجل جفتشونو واسط آوردم. غمت نباشه. اسم تو جای اسم بابا تو سجل هماست. اگه برداری ببریشون هیچ غلطی نمیتونه بکنه. پشت دیوار اتاق وایسادم و سرمو به چارچوب در نزدیک کردم که بهرام گفت احمد جان اینجوری نمیشه. باید همه چی قانونی باشه. اون وقتی که من گفتم فرار میکنیم همه خیال میکردن هما دختر منه. ولی حالا عالم و آدم میدونن هما دختر اونه. اگه من ببرمشون با خودم خیلی گرون تموم میشه واسمون. احمد کلافه گفت قانون سیری چنده داداش. اگه به قانونه که میگه 2 دستی بده بره دختره رو. میخوای بدیش به اون یارو. آدم بده ای قصه باشی بهتره تا تو چشم دخترت آدم بده بشی. چشمم رو هم فشار دادم و نفسم رو حبس کردم که بهرام گفت احمد جان میدونم ناراحتی. میدونم اعصابت خورده. به خدا من خودم بدتر از توام. ولی اگه از راهش پیش نریم تهش میشیم آدم بده. اونی که همه میگن مقصره. حتی قانون. اصلا حرف مردم هیچ. قانونو چی کار کنی؟ اگه قانون بگه تقصیر گردن منه دیگه دخلم اومده. من میخوام از راهش پیش برم. نمیخوام انیس تا آخر عمرش ترس از دست دادن هما رو داشته باشه. صدای بهرام غم گرفته بود و لرزون و این حالمو خراب میکرد. احمد عصبی داد زد یعنی چی داداش؟ میخوای بدیش بره؟ بهرام که تون صداشو پایین تر آورده بود گفت آروم باش پسر. با شناختی که من از رضا دارم آتیشش خیلی زود فروکش میکنه. اون اصلا آدم روزای سخت نیست. مطمئنم کم میاره. مخصوصا با وجود بچه معلولی که رو دستش مونده. با وجود غمی که از شنیدن حرفاشون دلمو گرفته بود راه افتادم سمت جنگل. بهرام داشت حرف حقو میزد. شاید فرار کردن و بریدن از اون شهر و آدماش راحت ترین راه ممکن بود. ولی خب درست نبود. بهرام راست میگفت. ترس از دست دادن هما ذره ذره جفتمونو آب میکرد. برخلاف اشتباهی که چند ماه پیش کرده بودم این بار خودمو سپردم به عقل و درایت بهرام تا ببینم دنیا چه خوابی واسمون دیده.